This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. خود، self، خودم، خودم، خود من، خود من، خودت، خودت، خود تو، خود تو، خودش، خودش، خود او، خود او، خودمان، خودمان، خودمون، خودمون، خود ما، خود ما، خودتان، خودتان، خودتون، خودتون، خود شما، خود شما، خودشان، خودشان، خودشون، خودشون، خود ایشان، خود ایشان، خود آنها. خود آنها. تمرین 36. Exercise 36. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. خود ناصر، خود ناصر، خود برادرها، خود برادرها، خود پدرم، خود پدرم، پدرم خودش، پدرم خودش، من خودم، من خودم، ما خودمان، ما خودمان، شما خودتان، شما خودتان، تو خودت برو، تو خودت برو، آنها خودشان، آنها خودشان، پسر من خودش آمد، پسر من خودش آمد، خود او رفت، خود او رفت، او خودش رفت، او خودش رفت، آنها خودشان هستند، آنها خودشان هستند، اونا خودشونن، اونا خودشونن، خواهرها خودشان رفتند، خواهرها خودشان رفتند، خواهرها خودشون رفتند، خواهرها خودشون رفتن، دوست خود من، دوست خود من، پسر خودتان، پسر خودتان، خونه خودمون، خونه خودمون،